دوره آموزشی که شرکت میکنید تحول فردی در شما ایجاد میکنه، ذهن شما رو تغییر میده، جهان بینی شما رو تغییر میده، بینشتون، نگاهتون، عینکی که دنیا رو نگاه میکنید تغییر میده. این تحول به راحتی صورت نمیگیره. این تو هم با تغییر تو هم با درده، تو هم با سختیه، تو هم با مشقت و مکافات و گرفتاریه. اگر دیدی حرف هم رو نمیفهمید خیلی ساده است. به ظاهر، به باطن فهمیدن همین که حرف هم رو نمیفهمی سخته. یعنی به نظر بنده قضیه کنکله. عجله نکنید، داناتر بشید، تواناتر بشید، باسوادتر بشید، با تجربه تر بشید، آگاهتر بشید، مشاوره بیشتر، راهنمایی بیشتر و دوباره شروع دیگر. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. بنده سر پای تخته هستم. این میدونی یعنی چی؟ کسانی که بنده رو میشناسن میدونن این ویدیو یعنی بسیار بسیار مهمه. قسمت دوم بحث زیبای شیرین ازدواج. تخصصمونه؟ خیر. از کجا داریم میگیم؟ تجارب قبلی. یکی از کتاب‌های بسیار خوبی که در این حوزه وجود داره خانم باربارا دیانجلیسه. کتاب‌های خیلی قشنگی نوشته، چون تقریبا 30-40 بار ازدواج کرده و طلاق گرفته، بنابراین مملو از تجارب ارزشمنده. از اونجایی که یکی از موضوعات بسیار جذاب خودم بوده از دوران نوجوانی و جوانی، در این باب زیاد تفکر، تعمق، مشاوره و مطالعه کردم. از اونجایی که به طبیعت به شدت علاقه‌مندم و از طبیعت همه روز یاد میگیرم، بنابراین اصول رو سعی میکنیم در چارچوب طبیعت ارائه بدیم. اما این دوتا ویدئوی آموزشی پیرامون مسئله زیبای ازدواج به درخواست نامبردگان صادر شده. باز هم تاکید میکنم بر اساس اینها تصمیم گیری نکنید. اینها صرفا یه دید میده، دنیامون رو بزرگ میکنه، دریچه نگاهمون رو وسیع‌تر میکنه نسبت به این موضوع بسیار بسیار گسترده و وسیع. اگر بخوایم در این باب تحقیق، بررسی، مطالعه بکنیم، حداقل 400 ساعت 500 ساعت نیاز داریم. حالا اینکه چه شکلی این ساعت رو حساب کردم نپرسید، اما فقط میخوایم راهگشای نوجوانان و جوانان باشیم تا گندی که خودمون زدیم رو تکرار داخل پرانتز شوخی زیاد میشه، جدی نگیرید. بحث شیرین ازدواج، به دست آوردن. آخر این بحثم، آخر این ویدیو هم یه چیز میگم، کلید طلایی تو این قضیه است. انتهاش رو میبندم، یعنی بحثش رو باز نمیذارم، ولی از یه نقطه A شروع میکنم به یک نقطه B میرسونم. اینجا ختمشه، نه ختم جلسه ما، ختم این موضوعه، ختم اصول زندگیه. اما این وسط همشو عرض نکردم به خاطر اینکه در این مجال نگنجید و نمی گنجه و خدا را از این بابت شاکریم. به دست آوردن یک بحثه، حفظ کردنش یک بحثه، با همدیگه ساختنش بحث دیگری است. شما به سلامتی میخواید به دست بیارید، ازدواج بکنید، حفظش بتونید بکنید، بسازیدش. برای اینکه بتونید حفظش بکنید، همزمان هم بتونید بسازید، این یک بلوغ میخواد. این دوباره جالبه، مربوط به ازدواج نمیشه، مربوط به همه چیز میشه. برای اینکه ما یک ماشین جدید میخوایم، دوست داریم به دستش بیاریم، ولی نگهداریش از به دست آوردنش سخت‌تره. خونه‌ای که میخوایم به سلامتی بگیریم، رفیقی که میخوایم باش دوست بشیم، دوستی که میخوایم باش مراوده بکنیم، دوره آموزشی که میخوایم شرکت بکنیم، خیلی راحت شرکت کردن تو دوره مستر فایز، تخصصی ترین، بنیادی ترین دوره آموزش بورس. اما حفظ کردنش، یادگیری، ساختن امپراتوری تصمیم گیری مالی بر اساس فاندامنتال اینوستینگ سیستم بسیار کار سختیه. پس به دست آوردن لزوما سخت‌ترین قسمت زندگی نه تنها در امر ازدواج، در تمامی زمینه‌های زندگی نیست. حفظ کردن و ساختنش سخت‌تره. این که ما بیایم مالک یک کسب و کار بشیم، یک شرکت رو، یک کاسبی رو، یک مغازه رو،
بیایم تأسیس بکنیم یک بحثه، این که بتوانیم حفظش بکنیم، بزرگش بکنیم، توسعهش بدیم بحث دیگری است. فکر نکنیم ازدواج کردیم تموم شد، ماشین رو خریدیم تموم شد، شرکت رو خریدیم تموم شد، مغازه رو تأسیس کردیم تموم شد، رفاقتمون رو شروع کردیم تموم شد. اتفاقا تازه شروع شد. اگر ما یک چیز رو نداریم یک غم داریم، اما اگر آن چیز رو داشته باشی هزار غم. نداشتن ماشین یک مشکله، داشتنش هزار تا مشکل میتونه ایجاد بکنه. نداشتن همسر یک مشکله، داشتنش هزار تا مشکل میتونه ایجاد بکنه. پس یه ذره به عقل بیا. نداشتن کار یه مشکله، داشتنش هزار تا مشکله. پس من باید این اصل قشنگ رو نه تنها تو این زمینه، تو تمام مراحل زیبای زندگیم، که باید چیزهایی رو از دست بدهم تا چیزهایی رو به دست بیاورم. این در تمام زندگی جاری و ساریه. ساختن هزینه داره، کاست. هر چیزی کاست داره. استاد نازنینم پروفسور علی ثقفی، هر چیزی کاست داره، باید بهاش رو بپردازی تا به دستش بیاری، باید هزینهش رو بپردازی و به دست بیاری. و چقدر کوته بینانه است که ما فکر بکنیم جهت پرداخت به دست آوردن هر چیزی، بیشترین چیزی که پرداخت میکنیم هزینه مادیه، هزینه مالیه. چقدر کوته انگارانه میاندیشیم. دوره آموزشی که شرکت میکنید تحول فردی در شما ایجاد میکنه، ذهن شما رو تغییر میده، جهان بینی شما رو تغییر میده، بینشتون، نگاهتون، عینکی که دنیا رو نگاه میکنید تغییر میده. این تحول به راحتی صورت نمیگیره. این تو هم با تغییر تو هم با درده، تو هم با سختیه، تو هم با مشقت و مکافات و گرفتاریه. و این پیرامون یک خواستنی میاد، پیرامون یک هدفی میاد، یک انگیزه میاد که در انتها باید الهی باشه، در ابتدا هم بایستی واقعی باشه. این واقعی خواستنه پیرامون ویدئوی قبلی، پیرو خودشناسی، خودش رو شناسی، با همدیگه ساختنه. پس دستاوردش و خروجیش که فرزند اسلحه بسیار زیباست، اما اگر اشتباه انجام بشه بسیار افتضاحه. افتضاح یفتضح و افتضاح، اولاد اوید میکنه بعدم لاتت میکنه. بسیار بسیار میتونه. من میخوام اینجا وارد یه موضوع بشم، از این موضوع خارج بشم. در عین حال که مهمه توی سطحی از انسانی مهمه، در سطح بعدی مهم نیست. میخوام اینو بگم، شما در این قضیه شعور، فهم و درک مقابل یک متغیر بسیار مهمه. اگر از بنده سوال بپرسید که چه چیزهایی برای ازدواج کردن مهمه که من باید بررسی بکنم، خدمت شما عارضم که متغیرهایی که میخواید بررسی بکنید باید بسیار بسیار اساسی و مهم باشه. یکی از اون متغیرها شعور و فهم و درک متقابله، یعنی حرف همدیگر رو بفهمید. اگر دیدی جوانی بر درختی تکیه کرده، بدان عاشق شده، بدبخت شده. اگر دیدی حرف هم رو نمیفهمید، خیلی ساده است. به ظاهر، به باطن فهمیدن همین که حرف هم رو نمیفهمی سخته. یعنی به نظر بنده قضیه کنسله. یک پیام حاوی 3 حرف انگلیسی رو ارسال میکنی و بهترین آرزوها. اگر این یه متغیر رو دقت نکنید خیلی اذیت میشید. در بحث زیبای علم منطق در ابتدا معلم اول اینگونه تعریف میکند که انسان حیوان ناطق است. ما کاری نداریم تعریفش درسته یا نه، میخوایم به موضوعمون بپردازیم، یه گریز بی چرت و پرت هم زده باشیم. نطقگوییه که قشنگش میکنه. بخوایم نطق نگیم که نیاز نداشتیم. پس این که حرفتون رو میفهمه خیلی مهمه.
ممکنه شما تا به امروز به این درجه از عرفان رسیده باشید که این سوال فلسفی رو بخواید بکنید که آقا من در حال حاضر چه بکنم که اشتباه کردم. برات یه نسخه دارم، دکتر مالی تراپی، که عشق کنی، صبور باش. نکته بعدی که خیلی مهمه به عنوان اینکه چه چیزهایی رو بررسی بکنم که من دوست دارم شما نازنینان کامنت بفرمایید که چه ملاک‌هایی برای ازدواج مهمی که بررسی بکنیم، که بنده چند تاشو در ویدیوهای قبلی و در این ویدیو دارم خدمت شما عرض میکنم. شما هم بفرمایید بنده هم یاد بگیرم و خدا رو شکر چون گفتیم تو این مجال نمیگنجه همش هم نمیگیم. قائل به یادگیری باشد. غرور خیلی چیز افتضاحیه. اصلا یه چیزیه که وقتی داریش هیچی نداری، خودش هم نداری، چون هیچی خودش هم نداره. مغرور نباشه، درخت هرچی پربارتر افتاده تر. قائم به یادگیری باشه، در جهل مرکب نباشه. آن کس که نداند که نداند، در جهل مرکب ابد و دهر بماند. آن کس که بداند که نداند، لنگان خرک خیش به منزل برساند. آن کس که نداند و نخواهد که بداند، حیف است چنین جانوری زنده بماند. بنابراین چه برسه به اینکه بخوای عمرتو پاش بذاری. متغیر بعدی In the name of God. با خدا باش و پادشاهی کن، بی خدا باش هر آنچه خواهی کن. اگر من ببینم کسی که میخوام باهاش ازدواج بکنم ارتباط الهیش ضعیفه، از نظر من مسیر بسیار سختی دارم. چرا؟ چون اگر این یه مورد رعایت نشه، ناخودآگاه به شدت مشکلات عدیده‌ای فراهم میشه. یکی از این مشکلات عدیده میشه چی؟ زیاده خواهی، میشه ناسپاسی، میشه قدر نشناسی، میشه به محض اینکه دنیاش بزرگ میشه یک چیزی رو میبینه که تا به امروز ندیده، میاد چیکار میکنه؟ چشم رو همچشم میکنه. چشمش، دنیاش داره بزرگ میشه، همه رو میخواد. اگر این نباشه دلش سیر نیست، در نتیجه سیر نمیشه. اگر این نباشه دنیاش یه مقدار و این چشم تنگ دنیا دوست را یا خاک گور پر کند یا قناعت، که من انتخابم دوم بود، ترجیحم فعلا همینه. بنابراین این خیلی مهمه. فکر نکنید که این به این راحتیه. وقتی یه متغیری که خدمت شما عرض میکنم نداشته باشه، پشتبندش همینجوری مشکلات میاد، نمیتونی جمعش بکنی. و چه صد حیف ما برسیم به جایی که خسته بشیم، بگی بابا انقدر اذیتم کردی، انقدر نفهمی کردی، انقدر آزارم دادی، خسته شدم. اصلا از این ماشین خستم، من از همه ماشینا خستم. این دوچرخه انقدر اذیتم کرده، از همه دوچرخه ها خستم. این ازدواج انقدر اذیتم کرده، از کلا این معقوله خستم. خستم از عشق هم خسته. دیگرم گرما نمی بخشی ای عشق، ای خورشید یخ بسته. ای جانم ضرب تو بگو، ضرب تو بگیر، من بقیهشو بخونم. تجربه را تجربه نکنید. کسانی که دوستتون دارند، راهنمایی در این زمینه میکنند، به شدت دقت و توجه کنید. این یه متغیر مهم تو تصمیم گیریتونه. نظر پدرم چیه؟ نظر مادرم چیه؟ نظر دوست صمیمیم راجع به این مورد چیه؟ نظر استادم چیه؟ از بنده مشورت نگیری یا دنبال آدمای اصلح باش، اونایی که موفق بودن. من همیشه میگم هر کسی رو میخواید به عنوان الگو انتخاب بکنید، از هر کسی میخواید یاد بگیرید، باید تو اون زمینه پرفکت باشه. من صراحتاً تو مباحث مالی میتونم بگم که راهنما و برادر کوچک خوبی هستم.
چون هر چی که بگید تا ته خطش رفتم. تو بازار ملک بخواید، زمین بخواید، طلا بخواید، نقره بخواید، ارز بخواید، بازار جهانی بخواید، داخلی بخواید، سهام بخواید، غیر بورسی باشه، بورسی باشه، کارخونه خریدن تو خون منه، مالی تو خون منه، اقتصاد تو جیگر منه، عمر منه، عشق منه. بنابراین مشورت کردن نه تنها باز در اینجا، در همه جا توصیه میشه که دنیای انسان رو بزرگ میکنه. اینجا رو با دقت و توجه گوش بدید. نمیگم تصمیم بگیرید، گوش بدید که چی نشید. ولی اگر شدید مهم نیست، ریکاوری بکنید، یعنی برگردید به حالت قبل. نذارید همچو گلی که در یک برهه‌ای شرایط سختی داشته عمرتون سوخ بشه، چون حیفه. یک زمینه زندگیه، یک دستاورد بزرگه، یک اتفاق شیرین و قشنگه. حیف از بین بره. خسته نشید. حالا باز تو همین صادق نیست. فقط من اگر ماشین گرفتم اذیتم کرد خسته نشم، برم دنبال این که این دفعه تصمیم بهتر بگیرم. اما این دفعه خواستم یه تصمیم، هی داره نگاه میکنه ماژیکا میفته. بابا نگران نباش، من ماژیک زیاد دارم. تازه بازم دارم، نگران نباش. تازه بازم دارم، نگران نباش. تازه بازم دارم، نگران نباش. ببین اینجا من بازم ماژیک دارم، من پلن بی برای همه چیز دارم، نگران نباش، استرس نگیر، آروم باش. بنابراین ببین از کی داری مشورت ازدواج میگیری؟ اگر من ماشینم رو خریدم، نه من بذارم سر جاش، این یه کیسه است وصل کردم به خودم، اینا توشه. اگر من ماشینم رو خریدم بدم اومد، ناراحت نشم، بیام چیکار کنم؟ این دفعه داناتر شم که تواناتر شم. توانا بود هر که دانا بود. من جز جمله هایی که هرچی میگم، هرچی عمیق میشم توش، اصلا خسته نمیشم. فردوسی روحت شاد که همین رو به من گفتی. توانا بود هر که دانا بود. داناییمو زیاد میکنم. حالا من تو این ریکاوری ممکنه مشکلات جسمی روانتنی برای خودم ایجاد کردم، ورزش، فیزیوتراپی، آب درمانی رو. ممکنه مشکلات ذهنی و ناراحتی های عمیق ایجاد کردم. ممکنه به عزت نفسم آسیب زدم که به خودم آسیب های بدی بر حسب افکارم زدم. خطکش آسیب به خود رو خوابوندم و مرزی دیگه برای آسیب به خودم نداشتم. بنابراین بیام همه اینا رو درست بکنم. برای همین میگه 6 ماه زمان بده، گند بعدی. پس عجله نکنید. عجله نکنید. عجله نکنید. داناتر بشید، تواناتر بشید، باسوادتر بشید، با تجربه تر بشید، آگاه تر بشید، مشاوره بیشتر، راهنمایی بیشتر و دوباره شروعی دیگر. هم تو کسب و کارها میبینیم، هم تو تصمیمات خوردمون. ما وقتی بریم یه پیتزا افتضاح بخوریم که پیتزا زدن خودمون رو من نمی کنیم که حیفه به این چیزی، به این ناسالمی رو آدم هضم بکنه، میره پیتزای بهتر پیدا میکنه. من وقتی که یه رفیق خیلی خوب داشتم به من ناروایی کرده، ناسپاسی کرده، بد کرده به من که رفاقت رو تو زندگیم هضم نمی‌کنم. این که من بخوام محروم بشم، خسته بشم، خودم رو محروم بکنم از یه سری از چیزها به تبع تجارب گذشتم، کاملا بر خطاست. گذشته در گذشته و جبر شماست. گذشته تا به امروز اثر داشته، ولی آنچه که مهمه چیه؟ آفرین، آینده است. آینده به مراتب مهمتره نسبت به گذشته. حالا اینا میره زیر پا میفتم، ضربه مغزی میشه. درست شد؟ آینده به مراتب مهمتره. اما رویه من چیه؟ این اتفاق افتاده،
من کاش که این ویدیوها، این مطالعه ها، این اطلاعات، این یادگیری، این مباحث رو قبل از این میدونستم، اما الان میدونم. حالا چیه قضیه؟ حالا چیه داستان؟ حالا رویه چیه؟ حالا راه درست چیه؟ آدم معمولا 2 تا راه داره. یک، گزینه راحت رو انتخاب بکنه. فرار انرژیتون رو نابود میکنه و هزینه سنگینی داره. باید موضوعات رو ببندید، نمیتونید باز بذارید. جدایی و حذف و فلان. 2، این موبایل ها اینقدر دارن زنگ میخورن راحتمون نمیذارن. 2، شما انقدر در مسیر کمال شخصیتیت، انقدر در مسیر رشد شخصیتیت، انقدر رو خودت کار بکنی که چی بشی؟ که خام بودم، پخته شدم، سوختم. که انقدر بروی بالا که عیارت بالا بره، خلوصت زیاد بشه، ناخالصی‌هات کم بشه. چی بشه؟ خالصتر بشی. خیلی جالبه، تو طبیعت صادقه، حتی تو قهوه هم صادقه که درخت قهوه هرچی اون دونه هاش بره بالاتر کافئینش کمتره، به خاطر اینکه این یه ماده‌ای که ترشح میشه به خاطر اینکه نگنده، خراب نشه. هرچی میره بالاتر کمتره. اتفاقا که بهترم هست، ارزشمندترم هست و گرونترم هست. سنگ آهن زمانی که از زمین در میاد، از دل زمین در میاد، برای اینکه بره بشینه توی برج به عرش اعلا برسه، چندین و چند بار ذوب میشه. هر دفعه باید خلوصش بیشتر بشه و خالصتر شه. تو که این همه ماژیک داری، یه رنگی بنویس که ما ببینیم. خب انقدر میری بالا که پذیرشت زیاد میشه. نه تنها با اون گوسفندی که نه تنها با اون فرد میتونی زندگی بکنی که ازدواج کردی، با همه میتونی زندگی بکنی. نه تنها با همه آدما، با همه گیاها، با همه حیوونا میتونی زندگی بکنی. میدونی چرا؟ چون به چنان چیزی رسیدی که در بارگاه ملکوتی خود نداری. من در کلبه محقر باورم چنان چیزی دارم که شما در بارگاه ملکوتی خود نداری. که من چون تو خدایی دارم که تو چون خود خدایی نداری. رسیدی به هستی، رسیدی به عالم، رسیدی به، میگه 7 آسمان را بردارم و از 7 دریا بگذرم. 7 خان رستم رو رد کردی، 7 خان رو رد کردی، به جایی رسیدی هر کسی اذیتت بکنه، نه تنها کلامی، نه تنها فیزیکی، نه تنها فکری، نه تنها بعدن فکری، نه تنها به خاطره اینکه هیچ کاری هم نکردی، نه تنها احترام میذاری، نه تنها با زبان بدنت کوچکترین ناراحتی رو در او ایجاد نمی کنی، بلکه میبخشی. ببخشی اینترنت دالی من گیر کردم. به بخششتم فکر نمی کنی، حتی کمک هم می کنی که صراط المستقیم شه. من کی باشم بخوام دسته بندی بکنم؟ دارم میام بیرون. من کی باشم که بیام دسته بندی بکنم، طبقه بندی بکنم آدم ها رو؟ با سواد باشد، با شعور باشد، وضعیت مالیش خوب باشد، با درک باشد، مهربان باشد. داری چی کار میکنی؟ داری طبقه بندی میکنی؟ کی به شما اجازه داد طبقه بندی بکنی؟ غرور گرفتت؟ چه غروری اومد سراغت که تو به خودت اجازه دادی انسانها رو طبقه بندی میکنی؟
تو کیستی که میخوای قضاوت بکنی؟ تو کی هستی که میخوای غربال بکنی؟ همش مخلوق پروردگار هستیه. چی رو میخوای تو جدا کنی؟ در همه جدا کردنی نیست. قد بلند باشد، قد کوتاه باشد، زیبا باشد. چی داری میگی برای خودت؟ تو انقدر کوچیکی که با دریچه نگاه فعلی خودت فکر کردی خودت همینی که الان هستی همینی و دیگه بالاتر نمیای و همینی که هستی همین دقیقا درسته و تو در جایگاهی هستی که چون نمیتونی پایین تر باشی که اونو طبقه بندی کنی، که تو باید اونو بالاتر باشی. تو کی رفتی بالا؟ چی داشتی که تو رفتی بالاتر؟ اگه بالاترت بود پس آوردی کوچیکش کردی که بتونی حالا صحبت کنی، بی احترامی کنی، توهین کنی. به کی؟ به مخلوق خدا؟ اجازه شو داری تو؟ در یک سنی، در یک شرایطی، در یک مسئله یه تصمیمی گرفتی، رو خودت کار کن. هر آنچه که میشه هم به او کمک کن. شد نشد. تو باید چنان پیشرفتی در زندگی بکنی که با همه بتونی زندگی کنی. تو ای خوب من، خوب منی تو، نه بهترین خوب دنیا. میگه نصف دین انجام میشه. بعضی از حرفا اینقدر سنگینه که برای فهمشون در سنهای مختلف، در زمانهای مختلف، در سنین مختلف باید معنا کرد. من یه قسمتی از این حرف سنگین و پربار و پرمغز رو فقط میخوام بیام اشاره کنم که دارم درست میگم. یه گریز بزنم. گفتم به عرف و جامعه هم توجه کن هم نکن. نباید عرف و جامعه باعث بشه که مراسم سنگین نتونید ازدواج کنید، مهریه سنگین نتونید ازدواج کنید، رفت آمد و دید و بازدید سنگین نتونید. تو اون عرف و اینا که از نظر مالی و اینا، چون این قضیه وقتی میبینی که تصویر حرکت میکنه، صدا گیر کرده، یعنی من دارم تکرار میکنم، چیزی گیر نکرده. وقتی تو این مسیر میری دارایی اصلی رو میفهمی. نه دیدنیه، نه شنیدنیه، نه لمس کردنیه. فقط با چشم دلت میتونی ببینی. این پیرنه رو من گرون خریدم، دلم نیومد ماژیک بکشم اینو. بابا پوسیده است، نقشی زتا رو بود نیست. نه دیدنیه نه شنیدنیه. ببین وقتی این خیلی میری تو مسیر خدایی قرار میگیری، تو اصلا به هیچی نمیتونی آسیب بزنی. به خودت نمیتونی آسیب بزنی، به این پیرن هم نمیتونی آسیب بزنی، چون این فکر میکنی یه پیرنه. این در خدمت تو قرار گرفته. از کجا میدونی که این اتفاق، این رویداد که به ظاهر تلخه، دریچه‌ای برای رشد و پیشرفت و کمال و شخصیت تو نیست؟ از کجا میدونی که این فرد اصلا نیامده تا تو رو به خدا نزدیک کنه؟ پس او بزرگترین خدمت خودش رو با سایز فعلیش، ببین داری دسته‌بندی میکنه، با موجودیت زیبای داخل پرانتز زیبا نیستا، زیبای فعلیش داره برای من انجام میده. پس من اگر با خدا باشم پادشاهی میکنم. چگونه؟ بدترین فردها، بدترین اتفاقها، بدترین زیانها، هر آنچه که در پس ذهنم به عنوان بدترین، کجا رو نگاه میکنی؟ خوب لگت میکنم، تعریف کردم، تمامش عامل پیشرفت و رشد شخصیتی من برای رسیدن به
نکنه من با اینا میخوام با چنان چیزی برسم که هر کسی نمیرسه. نکنه من با این اتفاقا و با این رویدادها و با این مسائل و با این اشخاص و با این استخدام، با این شرکت، با این رشته، با این استاد، با این تجربه میخوام به خودشناسی و بزرگشناسی برسم. نکنه قرار من هم بشم موجودی از موجودات پروردگار هستی که همچو پازلی در کل عالم هستی جاری و ساریم. حالا دیگه من انقدر رشد پیدا کردم که نه تنها یک حرف، یک اتفاق، یک چیز ناراحت کننده، نه اینکه من ازش رد بشم، او میاد از من رد میشه. نه تنها این چیزای کوچیک، کل زندگی میاد از من رد میشه. دقیقاً مشابه یکی از اجزای زیبای طبیعت، مثل درختان، مثل گل و گیاه، مثل کوه، خورشید، زمین، فلک در کارند اما من بیکارم. بنابراین همه از من رد میشن. دیگه من از چیزی رد نمیشم چون منیتی وجود نداره. اصلا من نیستم. گفت من فکر میکنم پس هستم. بدبختی فلسفه هم زیاد خوندیم دیوانه شدیم. دیوانگری دارزوست. من میگم من رد نمیشم، من نمیگذرم، از زندگی من رد میشه. این میشه مرحله خیلی قشنگ که چنان چیزی دارید که من نمیتونم نشونش بدم، نمیتونم با کلام قاصرم بیانش کنم، نمیتونم این رو منتقلش کنم، نمیتونم نشونتون بدم، نمیتونم بهتون بدمش. اصلا یه چیز عجیبیه. این فقط باید احساس، باید بهش برسی. صد بهش برسی. چیزی که خواستی به دست بیاری رو به دست نیاور، ازش بگذر، چیز ارزشمندتر به دست میاری. اگر جلوت پیچید، عصبانیت کرد، عصبیش نکن، جلوش نپیچ، تو از این بگذر، چیز بهتر به دست میاری. اگر دیدی یک حرف زشت زد، تو ازش بگذر، این رو به دست نیار، چیز با ارزشتر به دست میاری. تو نام توبه را بنویس، امضا کردنش با من. تو نامه توبه را بنویس، امضا کردنش با من. هر چی که شد تو اونو به دست نیار، تو ازش بگذر، چیز با ارزشمندتر به دست میاری. پروردگار کمک میکنه هر آنچه که بخواهی به دست میاری. همین الان به من کمک کرد، آنچه که میخواستم بهت بگم و بهت گفتم. آنچه شرط بلاغ بود من با تو گفتم. خواه پند گیر، خواه پیر شو، زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشید عزیزم.